دوستا و قومای گل سلام دیروز کست ما دوباره سیتی دا گپ زدم که مطلب مردمان چطور کست می دیسنترالایزد اتونومس ارگانایزیشن را استفاده کرده. اونا کست این مزنای نبود که اونا کست میخواست یک فیوچریستیک یک شهر کست جور کنه و ما منیز تجویز پیش کردم که آزرم کست میتونه منموتر کست داور استعمال کنه برای زو کست یک طرف یک شهر نو کست بوره، خاص طور پر یک علاقه که سمندری علاقه باشه، خاص طور پر نزدیک د کراچی باشه و ریزنینگ از ما بود که کراچی کست مرکزی تجارت است و مرکزی کاروباری پاکستان است. دیگه امزو خاطر در نظر از ما مطلب یک تجویز بود میخواستم که دوستا دوباره زو که بیس کنن کامنتری کنن مطلب تاکه یک اویرنس مطلب منی مردم از ما کم سے کم دوباره زی بیس شونه موتو کنی که مردم چی سوچ کنه کم سے کم دوباره امزی دیگه ما مطلب زیاد دوباره زی که تر کو زیاد ریسپانس که نماده تبالی امروز که منیزی ویدیو ما میخوایم امو سلسله که جاری اشته یک امروز که ما یک هیبرید سیستم ما در دوبارهش که گپ دیم یک چیزی که مثلا که یک نصف زو که داوا مطلب یک چیزی که آلردی شده مثلا ما ایر که در او گپ شمیزنم یک داوا است که مطلب اپلایید شده آلردی اگزیست منه مردم که کار آلردی کده دیگه نصف زو که مثلا امی که تو ووتینگ منی اصول شر جور منی ترویزو فند ریزینگ شی که منی نصف زو که مطلب تروی داو میشه لیکن پرکتیس زو که میشه مطلب نصف دیگه زو تروی ال سی سی منی مطلب یک لیمیتد لایبیلیتی کمپانی که دا تروی زو که منی یعنی مثلا که تو آن چین آف چین یعنی مطلب که آن چین مطلب از ماست که آنلاین مطلب و آف لاین مطلب که د بیرومتر کی ترادیشنل ورا مردم کاربر کرد اردو شرکت یک جایی کی کده جور کنیم بازی شاید در نظر از ما مناسب تر برای قوما باشه چرا که شاید اونا دل نتنه که یک چیزی که آنلاین باشه غیر شاید بلیزی پیسه مکستمور مطلب این سیستم که داره منیزی مونه مطلب تو تیکیت توکن که تو میخری صرف ترکسته تروی توکن خریدو تو صرف فند ریزینگ است و یک ثبوت است که تروی زو تو اون منی و تو کسته چیزا منی مثلا کسته تو حق ووتینگ کسته داره حق پروپوزل کسته تو داره لیکن تور کسته سودا نمیتن بازم دو خاطر کسته پیسه مردم که اینج مندخته و سیف مونه چرا که تو توکن که تو میخری و پیسه من یک فیزیکال بانک اکاونت مورو کسته اون چی کسته ممنه و چرا که آف چین است بازو زیر نگرانی یک ال سی سی است یعنی زیر دست یک لیمیتد لایبیلیتی کمپانی است. خب ما تفصیل زور کسته مگم لیکن پیش از اینکه ما رو بگم ما کسته میخوایم که جواب یک دنه قومار بدم یک قوما که دیروزنه ویدیو که ما شیر کردم منیزو که ما در شروع ویدیو رو گفتم که در بروری در 1989 مثلا که زمینه که بود در علی آباد ایریا که ما کپش میزنم زمین که فوتی 7 روپیه بود یا لمو زمینه که فوتی 5000 که رسیده یعنی که از 2.5 برابر که زیاد شده مثلا شما اگر اگزیکت کنین 273 برابر که ما فیصد درو نمیگم برابر که میگم یعنی اگر یک چیز که دبل میشه قیمت نه مثلا اگر یک چیز قیمت 1 روپیه و اگر 2 روپیه میشه تو میگی 100% اضافه شده لیکن این که از 1 روپیه در 2 روپیه نشده مثلا 7 روپیه که در 5000 رفته بازم خاطری برابر است یعنی هر دفعه که ما میگی 1 برابر 2 برابر مثلا اگر تو 1 برابر مثلا 100% 2 برابر تو که میگی تو میگی 200% کسه یا مثلا کسه 400% دیگه دیپند نه تو چطور کسه تو خب به هر حال ما کسه اینجی او چیزی که ما درو میخوایم گپ شرکت که دیم یه است که دمنیزو که قوما مطلب توجه از مر طرف ازی مبذول کردد که ما مطلب منیزی انفلیشن انکلود نکردد نه مثلا که شرح گرانیر که منیزی انکلود نکردم دیگه نال مثلا گفته که مثلا یک سیه در 1989 که تو یک اسکوئر فوت زمین را که تو که در آفتر پی خرده میتونستی لیکن او آفتر پی قوه خریدم خود داشت نه قوه خرید که آفتر پی داشت تو که 2025 که او آفتر پی که او قوه خرید نداره قبض نه که صحیح است لیکن ما که میخوایم منیزو یک چیزی که اضافه کنم که بعضم مطلب قبر ویلید میله در طرف ازی که موم گیر قیمتای زمین زیاد بال نره مثلا یک ریزنی که مطلب پروپوزل یک سجشن که مطلب اگر تو میگی یک کمیونیتی که تو جوړ نه که اونها میخوای یک نو شهر جوړ کنه مثلا ممبر ازنا کی پیسه کی جمع شروع زو تو ترویزو زمین میخری مثلا کسته کوشش کنه که اگر در نیوان یک انسنتیو که مردم ممبر جوړ نه پیسه چیزا کنه و کامیاب شنه یه است که تو بگیر ما قیمتای زمین رو کسته ما فیکس کسته میلم برایشون کسته کم سے کم
انلیس که مثلا کسته پوره چیزا کسته پوره کمیونیتی دیساید کنه که مو قیمت این قصد کسته ریز نی مثلا اگر قیمت زمین که ریز میشه پوره کمیونیتی باید کسته منش دیساید کنه بس او مطلب اینال ما مطلب ووتینگ سیستم رم که استمام ریزو مطلب مگم دیگه مردم خودون چی کمیونیتی خود چی دیساید میتونه اینال ما مثلا ما برایش مو که استمانی زی ویدیو که میخوایم بگومو که است کوگر داو است مثلا که است ما اونا که است خود یک مکانیزم ووتینگ هم که است داره لیکن پیش از ما برم ما میخواستم اول می شرع گرانی که است بگم باز که است اون طرف بوری خب گبی قوما کسته صحیح است که مثلا قوت خریدی پیسه کسته کم شده لیکن تمام شکست رفتارش یک برابر کسته نبوده اینال دینوان مثال کسته ما میخوایم یک دو مثال کسته بدم دینوان مثلا مو کسته نان میگیری نه اینال مثلا اگر در 1989 قیمت نان کسته اگر 1.5 روپیه بود سینگل نان کسته دیگه یال کسته در 2025 بشک مطلب وزن نان کسته کم شده و نان نمانده لیکن ما که اوتر که اینترنت سرچ کردم نام مثلا کسته 30 روپیه است فی الحال کویتا کسته مو نان کسته سینگل نان حال دیگه مثلا بور ما میگم از 30 تا 50 بگر چرا که ما مثلا از 2013 تا هنوز کسته در کویتا نرفتم دیگه ما واقعا خبر نیستم که مطلب نان کسته سینگل نان دانه چند است دیگه مزو خاطر ما میگم خب بر اگر 30 روپیه شده باشه یک نانی که چیز داشته باشه او مثلا کسته دیگه مثلا کسته قیمتا تقریبا قیمتای نان کسته دا برابر کسته تا چیز 20 تا 30 برابر کسته اضافه شده مثلا 1.5 روپیه که بوده مثلا کسته علی 30 روپیه شده یا فر مثال اگر 45 روپیه 50 روپیه کسته شده مثلا از 20 تا 30 فیصد در کسته زیاد نرفته از 20 تا 30 برابر کسته بخشش باشه ما فیصد در رو گفتم فیصد کسته کم مثلا قیمت نان کسته از 20 تا 30 برابر کسته دمزید درمیانه کسته دمانی پوری پاکستان است دمانی که منی کویتا کسته شامل است لیکن قیمت تنخواه کسته که مطلب تنخواه که اضافه شده کسته صرف دا برابر شده دا فیصد نه دا برابر کسته شده یعنی مثلا یک آدمی که تنخواهش در 1989 3000 روپیه بود و کسته علی 30000 روپیه شده اگر مثلا او زمان کسته 20000 روپیه بود یا 2 لک روپیه کسته شده دیگه نالی دا برابر کسته شده مطلب منیزی معنی میگم لازمی است باز مردم که تنخواهش دا برابر نشته باز مردم که دا برابر زیاد چه ما اگزیکت درونم گمان اوریج کسته ان جنرال کسته ما درو گپشم بزنم که تقریبا تنخواه کسته دا برابر رفته لیکن قیمت نان کسته 20 تا 30 برابر کسته رفته لیکن قیمتای اولی او کسته 2.5 برابر کسته زیاد شده این مثلا تو دا برابر را توخ کو قد 20 تا 30 برابر را کسته توخ که قیمت نان تا از 2.5 برابر را کسته توخ کنه اینال مثلا کسته چی قصد غول کسته فاصله زیاده یعنی قیمت زمین که گرانی قیمت بدمنی زمین شده او کسته نسبت در نان و نسبت در تنخواه کسته بسیار زیاد شده یعنی گیپ منی تنخواه منی زمین و تنخواه گیپ ما بین تنخواه و ما بین نان کسته بسیار فاصلهش کسته زیاد امزی خاطر مردمات هنوز را قوت خرید نان دارن لیکن قوت خرید زمین را کسته از واسی مردمات کسته برو رفته یعنی مثلا یک آدمی که در کویتا شیشته فر مثال اگر مو تنخواهشی 2 لک روپیه هم کسته باشه دیگه او کسته تصور نمیتونه که فر مثال او کسته دمانی آینده 25 سال یا 30 سال کسته او کسته صاحبی اولیش نه زمین بخره و اولی کسته برای کسته جور کنه ده صرف کسته د زیره تنخواه کسته چرا که گیپی ما بین تنخواه و زمین کسته بسیار زیاد رفته امزی خاطر کسته و یک گیپ کسته هر چقدر تایم زیاد شده یک گیپ کسته رفت زیاد میشه باز امزی خاطر کسته برای نسلای آینده برای نوجوانان کسته بسیار سخت میشه که اونا کسته صاحب زمین و صاحب اولیش انلیس که مطلب تو از بار کسته پیسه رای نو خالیده گبه لیکن منی خودی کویتا شیشته به خاص طور پر مردمایی که تنخواه دار طبقه یا فر مثال کسته مزدور طبقه برز نکسته بسیار سخت میشه امزو خاطر مقصدی داو که مطلب ما درو گپش میزنم ما نمیگم که ما جور کنم یا کو کس دیگه جور کنه کلان مقصد چه میسته که مردما کسته از کویتا بیرو یک جای مناسب که مثلا کسته که مطلب مردما محفوظم باشه موسمشم خوب باشه جای تجارت و جای روزگارم کسته باشه
دیگه اونچه که است مردم بتونه زمین بخره، زمین که است افوردیبل باشه، ترویزو که است خانه جور کنه و خانه که است پلند باشه، مناسب باشه، بهتر باشه نسبت کویتا ورید نشنه که مردم که است مریاباد وری یک ولی سر دیگه که است جور کرده یا بروری وری که است که گلیا و روړای فول تنگ داره که مثلا که است تو اونجا ड्राइविंग ات نمیتونی. دیگه اونجا باید خالی تو باید موتورسیکل بچلانی، جای गाड़ी که استنی که اگر فر مثلا اونجا ریډی ما د استاده شو یا ټریکټر یاو که ما یا مثلا ټرک لاری که مثلا آرد مارد ما که مرد بس پورا روड که است برای تو بلاک کنه نه که مثلا تو جای امبولانس نداره مثلا که است یا جای سپورتس که است برای مردم که است لانه مانده نه دیگه مثلا مقصدی تمام زیرا امی است. خب ما که تقریر نمونم از مو که امروز موسم که از یک هفته پیش که ما را الرت میداد که موسم که بسیار زیاد گرم میشه، بسیار زیاد گرم میشه، بسیار زیاد گرم میشه. دیگه امروز که است یک از گرم ترین روزای زینجی است. دیگه صبح تایم که است بارش کدت خنک بود، فول تا چشتر فول تیز بارش کد خنک بود. اینال بعد از 6 هفته و برو بدرشت اینال هفته اینال که است موسم که است درجه حرارت 33 سلسیوس است که ما طبقت کویتا گیگم نام 33 سلسیوس خو مو نورمال روزای از مو یک هفته پیش که است هیت ادوایزری که است بریزی علاقه که است بود. اینال مثلا منی 2 روز بعد تمپریچر واپس که است تام اوپر چرکی که است بارش میشه. به هر حال مطلب ما گبی انفلیشن مو که است گب زدی اینال ما که است مورم طرفی کوگر داور که است که مو در ما قدش مو گفتم که مطلب یک است یک هایبرید سیستم است منیزی که است اردو چیزر که است شامل کن. خو مطلب چطور استارت د استوریش که است ما که است میخوایم بگم که مطلب دوستا بگال حاضر خو بسیار کټ قومه ما مطلب وقتی که گاوی داو مزدم شاید زینی باز مردما سسپیشن وای نه باز مردم که است د زین چی شک وای که مو مردم حاضر خدا بهتنیم که است یا نتنی دیگه حاضر خو بسیار کلان قومه این چی که است ما درو گبی چندن دوست میزنم کوگر داور که مطلب اینا جور کده کوگر که است حساب کنو تایپی پلنگ بگی یک تایپی پلنگ دیگه مستن که است دیگه نالی کوگر که است این بیسیکلی خاطر دور کوگر داو مگه داوش مخبر دیسنترالایز اتونومس ارگانایزیشن مگه اینا یک آیلند بوده اینا که است دنام کوگر که است اینا میخواسته که است و آیلند بخره اورم چطور که مثلا چند دوستا بودن مثلا ما کی چیزش تو کدم 5 دنه دیروز ما کی چک کردم اینا مثلا خب به هر حال د شروعات که است اینا مثلا یک چند دنه دوست بودن اینا که است میخواستن که است یک آیلند که است بخره مثلا که است یک دنه آیلند که است بخره و ور که است کنورت کنه منی یک ریال استیت یا فر مثال یک زمینی که مثلا که است آمدنی بده مردم که است این دوستار که است د ترویزو که است آمدنی بده بعضی دوستار خو مثلا که است مو چطور بریزی که است پیسه جمع کنی چطور که است ایربوگی کی مطلب که است حصه هر کدام از مو که است منیزی چی قز باشه و مثلا که است حق و حقوقی مثلا که است چیز باشه مثلا خو مثلا اگر تو پیسه جمع کردی زمین خریدی خو زمین تو چطور که است پروفیتبل جوری پروفیت زور چطور که است تقسیم منی زمین چطور دیولپ منی چطور که است ران منی خو مطلب باید یک چیز باشه که نام مطلب قانونمند باشه و تو باید تمام چیز که است ریکارد باشه و منیزی که است فراد نشنه و تمامی که است برابر حق داشته باشه و کس منیزی خودخوری یک کټه نشنه کی ریزه نشنه خلاصه که است بریزی که است اینا خو بریزمو که است بهترین سیستم که است داوا دیگه همزو خاطر اینا بریزی کی مطلب بری خو ووتینگ سیستم که است جور کنن که خو فر مثال که است مو چطور که است یک د کنسنسس برسی مثلا که است مو چطور یک مثلا حساب کن یک اصول بریز خودون که است بیان خو که مطلب ممبرا چطور که است توکن میخرن مثلا که است چطور که است مثلا چطور مطلب بریزی که است فیصله کنی بس بریزو که است نه که است اول ووتینگ سیستم خور که است مون دیگه المانی ووتینگ سیستم از نه که است که برای ووت که است کم سے کم هر چقدر که ممبر منیزی است 30% ووتینگ باید پارتیسیپیشن منیش باشه شما خب که وقت شما دموکراسی دیگر جایی که ووتینگ که باشه 100% مردم شامل نمیشه نه مثلا یک شهر که 45,000 مثلا که است آبادی داره شما خبر است این وقت که ووتای زی حساب میشه 8000 10000 که است ووت که است مردم میدخلی خو مطلب از نسب شم که است کم است یعنی بیلا فر مثال مردم 25% 30% که است بیلا بده پس امزو خاطر نام خوب بریزی که یک ووتینگ قانونی حساب شنه مو که است 30% میگیره مثلا اگر 30% ممبرا
کسته کی ووت بیده بزو ووت کسته ولیده است خب 30% چی خب اینال باز دیوم خب 30% است باز اینال خب مطلب دجایزی کی فرم مثال اگر اینجی 100 نفر بودن یا فرم مثال 10 نفر بگی برای آسان 10 نفر بودن منیزی دجایی کی 10 نفر شرکت کنن صرف 3 نفر شرکت کردن باز اینال مثلا خب نال توتال 3 نفر است علی نه میخوای کسته ووتینگ کنه منیزی کسته اختلاف لازمی است تمامی کسته ار 3 نفر خو یس ووت نمیده بعضی از نه کسته میتونه اختلاف کنه خب مگه چی تیم مت پروژه کسته اپروو میشه او تیم کسته مور اپروو منی تیم کیش امی 30% کی ووتینگ داده ممبر کی ووتینگ داده او کسته ووت کس 75% ووت بگیره وقتی که تو 75% ووت گرفتی باز مطلب هر دیسیژن کی شده امو دیسیژن کسته ولید امو کسته اتوماتیک کسته او اکزیکیوت میشه تمام از این چیزا کسته اینا منی کد میده وقتی که تو منی کد انداختی منی کد هی تو کسته ووت میده مردم که توکن در اون ووت میده ووت کدت امو 30% کی شد باز ووتینگ شی ولیده کاونت میشه 75% کانسنسس کی رسید اکزیکیوت میشه چیزا کسته خب مطلب اینا کسته برای فند ریزینگ خو کسته برای ازی که مثلا کسته ووٹنگ کنن برای ازی کسته داور استعمالن برای ازی که ڈسکشن کنن پروپوزل کنن ڈسکورد استعمالن ڈسکورد حساب کنن یک میسیجینگ ہے پس تم استعمال تک شما واتساپ دارین یا فر مثال تویتر واسطه یا فر مثال کسته میتر منی فیسبوک هم مردم کسته درو میتر استعمال خلاصه کسته ڈسکشن کی نامونه اینا ولی ڈسکورد نمونه دیگه کسته تو میتن تویتر استعمال کنی تو میتن فیسبوک استعمال کنی تو میتن واتساپ استعمال کنی دیگه نال مثلا کسته اکچوال ووتینگ کسته د تروی داو میشه که مثلا هر کس که توکن داره و نه توکن میخره و مطابق توکن کسته و نه حق ووت دهی داره بس باقی شریش کسته ما گفتم باز اینا کسته اول کسته نه دوستا کسته بودن اینا میخواستن یک جزیره بخره در نام کوگر کسته لیکن وقتی که اینا مثلا میشنه دربارش سوچ نه تو نه خو یا خو جزیره گران است بس دیوم کسته اور پروفیتیبل کدو کسته سخت است برای کسته بسیار زیاد کار میخواد بسیار زیاد سرمایه کاری میخواد بسیار قانونی ولا چیزا کسته برایش در اتنشن مردم کسته طرف از مبذول کدو سخت است بس مزه خاطر نه زین خربتلینه مو کسته بور زمین کسته بخری بس برای زمین کسته اول نه گنټه کې نه مطلب چې زمانه نه کسته ټوټل $12,000 کسته جمعنه که مطلب برای زمین کسته مناسب نیستن بس اینا کسته باقی پیسر کسته آفلاین مثلا کسته از خود داو برو متر کسته دوستا کسته پیسه جمع منن بس خلاصه در نظر از ما کسته یک لگ 75,000 کسته نه خدا خبر چقدر اکر کسته زمین میخره و زو زمین کسته نه د یک فارمر کسته لیز میده کسته که فرم سال د خیال از ما کسته $45 پر اکر کسته نه لیز میده که مثلا کسته در نظر از ما سالانه آمدنی زو کسته $6,000 بوده مثلا کسته لیز چر کست دو دفعه کسته اور پی میکرده پیمنت کسته دو دفعه بوده پر اکر کسته خلاصه د ایریز مو کسته دیپند دیگه د ایریز مو کسته گر تو میخوای اگریکلچر زمین را کسته تو مطلب کسته تو بخوای لیز کنی پر ایکر مطلب کسته دیپند دیگه مثلا کسته چر که باز مردم برای هانتینگ هم باز مردم برای سیزن شکار کسته پرایوت زمینار کسته لیز مونه مثلا کسته د علاقه مو کسته در نظر از ما کسته اون اوریج کسته $70 پر ایکر دیگه تو ازو که در ارزانم کسته گیر میتونه زو که در گرانم گیر میتونه دیپند که مثلا ایریا زمین چطور است ولی زو کسته چیز کشت میشه و چی سهولیات کسته در عملی زو کسته خب به هر حال ما خالی میخواستم یک اضافه معلوماتم کسته برای دوستا بدم دیگه نه کسته از اول میخواست ایلند بخره بزور کسته دید که مطلب نموشه مطلب اگریکلچر لین میخره بزور کسته ریلیز میدن به هر حال اوش کسته یک سورس آمدنی موشن بز علاوه زو کسته اونا یک صحرایی علاقه کسته میخرن برای زو که مثلا میخواد یک اواسیس کسته جور کنه یک توریست دستینیشن کسته جور کنه و یالی که ما کسته درو تو مقدم یال کسته اونا ازو کسته برو بدرشتن میتر کی ایر بی ان بی میشه که مثلا تو یک خانه داره مردم کسته آنلاین کسته چیزانه کسته رنت نه مثلا کسته برای یک شب برای دو شب برای یک هفته برای یک ماه دیگه مثلا کسته زو علام کسته اونا کسته میخرن و علاوه زو کسته یالی اونا کسته برای استوریج فسیلیتیز میخرن المانی امریکا اونایی که منده اونا خبر هستند که مردم کسته تو استوریج والا است تو اونجا موری اتوماتیک تو کورد تر میده تو کسته وزنی بس تو کسته سامانه کسته اونجا بندی دروازه شترش بندی بس اونجا لاک مردم کسته مونه مطلب یک تایپ بیزنس کسته اونجا استوریج فسیلیتیز است خلاصه کسته نه
از آیلند میخواست بخره دیگه نالو که ناکسته شیفت کردن طرفی زمینی اگریکلچر که مطلب ریلیز منن یا فر مثال کسته خودون چی میخوای توریست ایریا کسته جور کنن تا استوریج کسته و تا چیزر کسته تا رنتل رکسته نال تو مطلب یک چیزی که تبالی هم کسته نه د تروی ممبر والا کسته یعنی مطلب اینا کسته کوگر ال سی سی داو ال سی سی کسته جورم کردن نال مستن کسته یک دیگه نال فرم سال یک سیز نه کسته آنلاین یک نیسبش کسته نیسب دیگهش کسته فیزیکال است که مطلب تروی ممبر کسته من دیگه تو خنال مستن ما یک مثالی از خاطر زود دادم که دوستار بگم تو مثلا تو خالی اینجی مردما بخوای که همکاری کنه امکان داره چند نفر هم کسته میتونه پرو کمیونیتی هم کسته میتونه دیگه مزو خاطر ما خالی ایده از خاطر دو قد شما شیر منم بریزی نمونم که مطلب شما بور کنم بریزی منم که مطلب تو کو شما اگر میخواین اقدام کنین مطلب اینی راه کسته برایشم کسته است که مثلا کسته ممکن اینی تولز کسته اویلیبل است اینی کارا است که پیش مردما کسته کده خب ما میخوایم یک لایت نوت کسته گفته از مردم کسته شما یک مثال دیگه هم بدم که مثلا این خو مطلب کاروباری والا ما صبح ان شاء الله کسته صبح خو شاید نشنه مطلب نیکست ویدیو کسته ان شاء الله ما کسته میخوایم بگم که تو چطور کسته تو میتونی برای ریسرچ استعمال لاکنی مثلا کسته چطور مردم کسته برای داور کسته استعمال مردم برای اینکه نو دوایی جور کنه کسته باز چرا که باز کمپانی تو که میخوای گو نو دوای جور کنی برای خو ریسرچ کنی ریسرچ کسته بسیار اکسپنسیو و برای کسته چانسی کامیابی زی که مطلب تو گو دوایی بدن جور کنی یا نکنی منیزو چانس کم زیاد است دیگه مثلا میتونه شونه یا میتونه نشنه ریزلت نشنه فیلیر شنه دیگه مطلب تو بله چانسز کسته چه زمانی ریسکی است دیگه لیکن مردم بعضم کسته رو استعمال ونه برای که مثلا کسته یک نو دوایی کسته بایره چر که اگر یک نو دوایی تو ورده نیستی تو خو مطلب خود خبر است خاص طور پر اگر او کسته د کلان پیمانه استعمال شونه گو برای گون علاج گون ناجوری باشه دیگه خود خبر که این کم از او بسیار کسته زیاد است مزو خاطر مردم کسته ریسک میکنه ولا کسته خب اور کسته ما صبح ان شاء الله کسته میخوام مثال زور کسته بدم که مطلب تو میتونی ما د این دفعه کسته میخوام یک مثال دیگه هم کسته اینجا بدم دوسته کسته او مثال کسته برای چیز است برای کریئترز است مثلا کسته شما خبرین بعض مردم کسته ټیلنټډ بچای که خودون چی کسته گیم میخوای دیولپ کنن سودا کنن یا فرم مثال کسته آرتیست هستن یا میخواین کسته فیلم جور کنن خلاصه کریئترز والا کمیونیتی خو کلوه دیگه مثلا شما خبر هستن که اونا یک بلوک چیزا کسته میتونه جور کنن دیگه اور کسته منیزیم یک دنیز نه کسته از چیزا کسته یک بچه کسته مثلا نوز آستین تکساس کسته یک شهر است در اونج کسته او بچه یک زمین کسته گیرنه زمین از فیملیش کسته ما از منی خانهشی از خاندانش کسته زمین کسته د وراثت کسته ملاو میشه وقتی که مثلا کسته زمین د زو ملاو میشه او مت خود کسته امزی علا آدم بوده که مثلا کسته خود زو تخلیق کار بوده خلاصه کسته لیکن بزو کسته چیکار نه که برای خود کسته دنه کیبین جور نه بز منی از کیبین کسته دیگه خود خبر آدمایی که مطلب کار تخلیقی نه دیگه اونا کسته ذره دی انسپریشن داره نه بز اونا کسته ذره داره که دوستا باشن که هم خیال باشن هم چیزا باشن تا که اونا کاری دیگه خور نشو بدن هم کاری کنن شیر کنن بزمزو خاطر کیبینه که و جور منه که مثلا کسته بس دوستای خور کسته اینوایت نه بس من دوستایش کنجی ماین اونا کسته می دیسکشن که اونن مثلا اونا تمای شاو تایم کسته مثلا کسته آتش داغنن گرد آتش که میشنن مثلا می کی بندارنن بس مو خیال ما که یارم مو کسته بخای دیگه می تر آدمای که تخلیقی صلاحیت داره تخلیقی کارامنه و بریز نام کسته مزیاله یک رزیدنسی کسته جور کنی بس برای رزیدنسی از نه کسته مثلا کسته آرتیست والا رزیدنسی اش کسته نگفش میزنه بس برای از نه کسته می نه کسته داور کسته لانچ نه بس هم کانسپتی چیزر کسته بس مطابق از اونا نه خو مطلب از یک دنه کسته شروع شده بس نه امور کسته نه پیلاو کردن یال کسته دمنی مختلف شهرها کسته دمنی مختلف جای کسته کانسپت کسته پیلاو شده خو مطلب تایم شمار کسته دیگه ضایع نمونم دوستان ما خالی میخواستم بگم که لازمی نیست که شما خالی سایتی چیزا والا شیر بگین سایت تجارتی والا کسته شما میتونین خیراتی والا حسام کسته داشته باشه و برای منفعت عامم کسته باشه و شما میتونین تخلیق کارای هم کسته د تروی سپورت کنین خو مطلب
ما از خاطر زو مثالای نو کس برای شما میرم خیال خو سیمیلر خیال خو سیمه ما تا مختلف مثال از خاطر زو میدم که متوخ کم مردم از این پیش مطلب چی کارا کردن و این کارا کست شدنی هست. لازمی نیست که منیزی هزاران نفر باشه، منیزی چند نفرم که باشه اونار کست کمیتی را آدم باشه اونار کست میتونه برای هر چیز کست شما استعمال میتونین. لازمی نیست که شما صرف برای زمین کنین یا صرف برای شما برای هر فیلد کست میتونین کنین. دوستا تا هنوز ما در خاص ریسپانس کست از دوستا کست نمیگرم. در نظر از ما کست خبری ها چر که در دنیا کلو گرمه و شروع مردم کست دوام طرفی خبری است. لیکن باوجود هم زو خبر هستم شما میتونین طرفی خبری هم گوش کن. لیکن اگر ای طرف کست گوش کردین کم سے کم نظر خور کست قد از ما کست ضرور شیر کن، نظرات کست قد از ما بگین. اگر گو سسپیشن دارین یا گو فر مثال کست اعتراض دارین، تنقید دارین یا بهتر ایدیا دارین، سوال دارین کست ضرور دز ما بیرسنین. ما کست خوشحال میشم، خاص طور پر استجابت شم کست. اگر روز تیم گوشتین روز شم خوش، اگر شب تیم تو اون شب شم خوش.